اول صبح چشمام خیره است به آسمون 4 دیواریم، یه چای پر رنگ حال مبهم، یه لیوان دنیا رو جالیوانی. بغضم و میخندمش، این آینه تظاهر رو میفهمتش. باز لحظات دیرشون شده، کن میگذرن دیرم نشه. نور پرده رو شکافت، از پنجره به آدم خیرم. آبرا میان ساعت ها میرن، هر کدوم یه ماجرا میشن. پرده ی اتاقو میکشم، اگه ندیدن و گناه ببینم. از پشت پنجره همه خوبن تا وقتی پرده ی اتاق کشیده است. چای داغم خنک نمیشه، نبات لحظام حل شدم میخوام. گذشته چیه؟ عمرم که میره، یا ساعت که دیگه نیست برنده تیغش. امروز با خودم جنگم گناهه، اگه صلح یعنی ترس از خدا. ساعت همه جا به یه جهت میچرخه، مهم نی مسیر لحظم کجاست. اسیر دوراهی ها، عشق، نفرت، علم، ثروت، خنده هایی که انکار نشه، اشکایی که بشه انکارش کرد. زل توی آینه میزنم، میگم نه تو اون آدم سابقی نه من. لحظه هامو کنم واسه کی تلف، تنهایی خنده‌ام واقعی ترن. چای داغم سرتر شده، لب سوزه مثل ناگفته هام. پامو از این دنیا بالاتر میذارم، اگه مرزش باشه تا پشت پام. خنده ها ترسناکن، از شادی ترسی ندارم. عکس میندازم از اتاق خالی، ببینم دنیا چجوره وقتی نباشم. خورشید پای آسمون سوخت تا غنچه ها باشه حالشون خوب. لب جدول میخندم، این مرز دیگه نیست جای سقوط. صدای تو سرم آذوقش ترسه، از خیالاتی که نابودم کرده. خدا رو بغل کردم، اگه جسم داشت نمیفهمیدم و گوشم گرمه. پنجره باز، سوز سرما، بازدم روی دستام. شعر میخونم تو گوش اشباح، مقصد اونجاست که حال بده قدمام بهم. بوی سحر لحظه نفسام طلسم، خستگی نداره راهی که رفتنش. یادگارش یه جای پاه، زمین خداست ما مستجریم. عمری چند تا شکر اجاره داره، مهم نیست کجام. وقتی ارز شونه ها میشه کشور برام. نفسم هر راج مزایده ای که برندشونه که روش قیمت نذاشت. لباس رنگی تنم میکنم، انتخاب میکنم هر رنگی رو. هست رنگ و سیاهی رو قشنگ میکنم، بهترین کلاهمو سرم میکنم. آرزویی ندارم جز این که امروز باشم خوشحال ترین. قاصدک شنید آرزومو، تاب خورد افتاد زمین. هرزه ای اگه باد لمست کنه، از مهر نوازشش لذت نبری. مهم نیست چقدر زندم بعد از این جسم فانی، عشقم ابدی. تک سرباز میدونه زندگی سلاح عشق کهنه نمیشه. تو جنگ نفسا غنیمت عمر، جبهه خالیم کشته نمیده. سرفه های اول صبح، دستای خدا که پشتم میزد. گرد رویا رو نفس میکشیدم، منطقم میمون، ذوقم میرفت. مقصدو میخوامش چی کار، مسیر اینجاست که زندم الان. تو اینجا که میشه خاکو با پول خرید، روی قدمات قیمت نذار. چشم انداز یه پنجره است وقتی که میبینم شهر رو بی خودم. قبرستون اونجاست که آدم ها بلد نیستن زندگی کنن. زندگی یه باغچه خشکه که هر روز داره یه قنچه. رحم مادر، تپش آخر به کوتاهی واژه عمره. برف یا بارون، ابر یا آفتاب، خدا امروز چجور از خواب پا میشه. تو این کره که هر جاش خاکیه، کجای وسعتش معنام جاریه. خط و نقطه های شهر رو دیدم، دم هر نقطه شین آخر خط نیست. زندگی حسرت دم قبلی، شوق باز دم بعدی. رویای لحظه است، هر لحظه یه رویاست. یه روز گذشت تو دنیای پرتم، دوتا لب خشک دنبال لبخند. دنیا یه عکس سیاه‌سفیده که رنگاش دنبال قصه میگردن. فکر نکردم زندگی چیه، این لحظه رو زندگی کردم. معبر منو یادش میره، تا باد هم خواب خاکش میشه. دنیا فراموش کار منم هست، ولی روانیشم عاشق چی. سهمم از دنیا قد عرض شونمه، خیلی زور بزنم نوشته های روی درش خوشخط‌تره. وقتی عمرمو گم کردمش، یه روز از همه متنفر میشم. شریکم یه چای تلخه، گرم صحبت شدم. پنجره باز، دیدم چای تلخ کامل سرده. مگه از این جهان چی قراره سهم مرشه؟ آدم ها یه عکس خوب ازت بگیرن، همونو میزنن روی سنگ قبرت. مگه آخرش جز پایانه که خوشیام نباشه گستاخانه؟ خوشحالی مداد میزنه تا هر کی که میشنوه خوشحال باشه. وقتی زمان عمرتو میدوزه، میفهمی سرمایه بوده. حق اون که از آبشار میترسه، شناس ضد جریان روده. ای مردم یه گل رو خارای کاکتوس میشم، یه قاصدک زیر بارون، یا یه آتیش که کنارش خاموش میشم. شدم یه عاشق گشنه دنیای بی عشق. قفل در اتاقم خرابه، به روی جهان ببندمش. مقصد مرگ مسافره، اگه رسیدم باشه بهانه رفتن. آینه اتاقم سیاه وقتی نشون دادم آدمو بهش. یه آینه سیاه هم قشنگه وقتی که نشون میده سایمو بهم. حتی بدن عالمو بهم، آهن و سکه. خدا بهم همه رازشو بگه از باور و بهشت. حتی خورشید آسمونو نمیخوام وقتی که دستم نخواد به چشمام سایه‌شو بده. رو لبا میشینه رنگ، چی میشه بعدش؟ مداد رنگی دنیام یه دونش کمه. زندگی یعنی با اون رنگایی که دارم چی میکشم.